چجوری توی فوتبالیستی؟ امروز میبینیم. توی این قسمت کنار یکی از پیشکسوت‌های فوتبال ایران هستیم که تو تیم‌های بزرگ استقلال، ذوب‌آهن، برق شیراز، پیکان و خیلی از تیم‌های دیگه بازی کردن. خیلی خوش اومدید به ویدیو ما. اگه میشه خودتون رو معرفی کنید. عرض ادب و احترام خدمت شما عزیزان. من داوود حقدوست هستم در خدمتتون. خب میریم برای سوال اول. روزمرگی زندگی یه فوتبالیست چه شکلیه؟ اگر در قالب تمرینات و مسابقات باشگاهی باشیم، خب همیشه باید تحت نظر برنامه غذایی و شرایطی که توی تمرینات و مسابقات ایجاد میشه قرار بگیریم. و اگر تو تعطیلات هم باشیم، خب باید تقسیم کار کنیم، هم از طریق تامینات خصوصی هم که بتونیم آماده پیش‌فصل بشیم برای مسابقات بعدی. البته اینایی که من میگم برای دوران بازیگریم بود و الان دوران مربیگری خب شرایط فرق می‌کنه. همه ما همیشه داخل زمین رو میبینیم وقتی فوتبال شروع میشه. هیچ خبری از تو رختکن نداریم. میتونید به ما بگید که مثلا قبل بازی یا بعد بازی، حالا چه فرقی نداره، وقتی که میبرید یا میبازید چه اتفاقایی میفته تو رختکن؟ اتفاقات تلخ و شیرین همیشه تو بازی ها هست، مخصوصا تو مسابقات که هم شرایط بازی ها به گونه‌ای که میتونه بازی ها با برد تیم همراه باشه، هم باخت. خب باخت که باشه شرایط رختکن اصلا مساعد نیست، همه ناراحتن، نگرانن و در زمان برد مخصوصا با تیم مورد نظر شرایط فرق میکنه، بچه‌ها خوشحالن، پایکوبی میکنن، شادی میکنن و اتفاقاتی که شاید کسی قبلش هم پیش بینی نکرده، چون بچه‌ها واقعا شرایطشون شرایط قشنگی میشه بعد از بردایی که به دست میارن. حالا یه خاطره خنده‌دار تو زمین فوتبال به من بگین که توی حین بازی واسهتون اتفاق افتاده. ما ذوب‌آهن داشتیم، مربی وقت اسمشو نمیبرم، با پاس تهران بازی داشتیم، خیلی تیم خوبی بود اون روز، خیلی خوب جلوی ذوب‌آهن بازی کرد. ذوب‌آهن همیشه یه تیم شهرستانی خیلی خوب، ولی اون روز پاس خیلی خوب بازی کرد. خلاصه به 45 دقیقه اول خیلی به ما فشار بودن، چند تا موقعیت گل داشتن نزدن، رفتیم تو رختکن. مربی وقت ما عادت داشت 2 دقیقه که زودتر بازی تموم شه میرفت تو رختکن، 2 دقیقه هم دیرتر میومد. ما رفتیم و خیلی غور زد و سرمون و خیلی داستانا برای ما به وجود آورد و برگشتیم تو زمین. دقیقه 46 ما گل خوردیم. مربی ما هنوز نیومده بود داخل زمین. خلاصه دوباره پاسیا به ما فشار آوردن، چند تا گل دیگه بعد میزدن، نشد. ما بازی با همون 1-0 باختیم. دیگه رفتیم رو نیمکت و مربیمون برگشتش گفتش که امروز خیلی افتضاح بودید ولی خدا رو شکر هم که نباختید. ما همه تعجب کردیم، نگاه کردیم، گفتیم نباختیم، ما 1-0 دقیقه 46 گل خوردیم. تقریبا 45-6 دقیقه نمیدونست که ما گل خوردیم و بازی رو هم واگذار کردیم. حتی کمکاش، حتی بچه‌ای که هم رخیره بودن بهش ندادن، چون 1 دقیقه 2 دقیقه همیشه تأخیر داشت تو ورود و خروج. متأسفانه اون گل رو ندیده بود. این خاطره قشنگی بود. حالا واسه من اگه میشه یه تیم فوتبال بسازین با کسایی که خودتون دوست دارین، بازیکنای تقریبا ایرانی باشن، هر کی خودتون دوست دارین توی تیم فوتبال بسازین، فکر کنین که مثلا مربی اونایین. عرضم به خدمت احمدرضا آبادزاده، موقعیتشون هم بگین دیگه. دروازه‌بان هستن. کریم باقری به عنوان دفاع وسط. محمد خاکپور سمت چپمون میشد، میتونست بگیم جواد منافی. دفاع چپمون، دفاع راستمون جواد زرینچه. بریم تو هافبک هامون شاهرخ بیانی، مجتبی جباری. راستمون مجید نامجو مطلق. چپمون مهدی ابطحی و مهاجممون هم که علی دایی و رضا صاحبی. خب پس این میشه تیم شما. الان یه بازی دارم باهاتون، من چند تا سوال ازتون میپرسم، فقط با یه کلمه یا یه اسم و جوابشون بدید. اولیش بهترین دروازه‌بان تاریخ ایران. احمدرضا آبادزاده. دومی پرحاشیه ترین فوتبالیست. مهدی هاشمی نصر. سومی با غیرت ترین فوتبالیست.
همه با غیرت بودن، دوران ما همه با غیرت بودن. حالا ولی یکی خب که خیلی تو ذهنتون هست؟ علی دایی. چهارمی بهترین دوره تیم ملی. همون جام جهانی 98 که تیم رفت استرالیا رو زد رفت جام جهانی. و آخرین سوال، با استعدادترین بازیکن در حال حاضر. با استعدادترین کمتر داریم ما، چون به نسل ما با استعدادا زیاد بودن، ولی خب میشه گفت مهدی قائدی. بریم ببینیم واسه فوتبالیست شدن دیگه چیا میخوایم. حالا بود اولین سوالی که من میخوام ازتون بپرسم، سخت‌ترین مشکلایی که یه فوتبالیست توی شروع کارش میتونه تجربه کنه چیه؟ سخت‌ترین کار میتونه عدم برنامه‌ریزی مناسب باشه و اون استراتژی و راهبردی که برای خودش توی فوتبال میخواد تعیین کنه. اگر خوب برنامه‌ریزی نکنه غالباً در ادامه راه به مشکل میخوره. بعد اینه که همونجوری که میدونیم جدا از فوتبال شما مربیگری هم کرده بودین. تجربه خودتون از مربیگری نسبت به فوتبالیست چجوری میدونید؟ خب من برعکس خیلی از فوتبالیست‌ها دوران مربیگری بیشتر دوست دارم و چه جالب، اکثرا فوتبالیست شدن رو بیشتر دوست بله، دارم. اصل آموزش و پرورش رو خیلی بهش اعتقاد دارم. دوران ما خیلی کم لطفی شد نسبت به اون اطلاعات و دانش و نبودن این فضای مجازی، ولی الان میبینم که مثلا شاگردان پیشرفت کردن، خیلی خوشحال میشم. مثل بچه آدم که پیشرفت میکنه خوشحال میشه. شما همینطور. بله درست. راجع به پول و استعداد یه ذره می‌خوایم با هم صحبت کنیم. پولدار بودن یک شخص و با استعداد بودن یک شخص، هر کدوم جدا جدا توی شروع کار چقدر تاثیر داره؟ فقط باید استعداد داشته باشه، اصلا پول تأثیری نداره. پول تاثیر نداره. هیچ خیلی ببینید شما تا استعداد نداشته باشید که نمیتونید که در مسابقات یا تمرینات شرکت کنید. ببینید شما مثلا پول دارید، میاد در یک تیمی، خلاصه با رانت و نمیدونم سفارشات لازم ورود میکنید، یه بازی دو بازی، بازی سوم تماشاچی از بالا متوجه میشن. استعداد خیلی مهمه. اصلا تو ورزش به نظر من ملاک پول نیست، استعداد برای انتخاب شدن برای یک تیم یا فوتبالیست شدن. هر شغلی یا هر رشته‌ای بالاخره یه نکات مثبت و یه نکات منفی داره. راجع به فوتبالیست شدن هم همین من سوال دارم. نکته مثبتش، یه نکته مثبت اگه بخوام بگید و یه نکته منفی بخواد از این شغل و این رشته بگید چیه؟ نکته مثبتش وقتی که هر چقدر اون در ادامه راه شما پیشرفت رو می‌بینی لذت می‌بری، موفقیت رو می‌بینی لذت می‌بری. ولی نکته منفیش اینه که خانوادت، پدر، مادر، زن، بچه تو این مسیر خیلی سختی رو تحمل میکنن. خیلی بعد از اون شرایط تفریح و دلخوشیت بزنی از خود تا خانوادت تا بتونی موفق بشی. منفیش میتونه این باشه که فوتبالیست‌ها، مربی‌ها، حالا اونایی که درگیر کار فوتبال هستن، همشون به یه نوعی به خانوادهشون ظلم میکنن. این شهرت که خیلی از فوتبالیست‌ها درگیرشن، به نظرتون چیز خوبیه یا بدیه؟ شهرت در جای خودش خوب قرار بگیره به نظر من بسیار عالی هم هستش، ولی اگر ازش بد استفاده کنید، خب شما تو طول تاریخ فوتبال نگاه کنید، بازیکنایی که شهرت داشتن اما نتونستن اون مسائل اخلاقی در ادامه راه ازش محافظت کنن. شهرت باید به درستی در جای مناسب و شرایط خوبش قرار بگیره. و چیزی که ما همه میدونیم، فشار عصبیه که بازیکنان خیلی تحمل میکنن، چه در طی بازی چه در طی تمرینات و حتی الان در فضای مجازی. حالا زمان شما فضای مجازی میگیم نبوده، اینو ما فاکتور بگیریم. چطوری شما این فشار عصبی رو بیرون از خونه نگه می‌داشتید و داخل خونه نمی‌آوردینش؟ ببین گفتم فوتبالیست شدن خیلی سخته، ولی کسی که بخواد همه اینا رو میتونه تحمل کنه. من همیشه به شاگردان میگم انسان فرزند عادته. هر جوری که شما دوست داشته باشید میتونید اونجوری بار بیارید. و خیلی ها میگن فوتبالیست‌ها پول خوب میگیرن، ولی نمیدونن ضربان قبل از 60-70 به 300 هم میرسه و این شرایط رو برای ورزشکار همیشه سخت میکنه. نه، به نظر من فوتبالیست‌ها پول خوب نمیگیرن،
داره فروکنش. یه جمله‌ای بگید به بازیکن‌های جدید، فقط یه جمله اگه بتونید بگید به بازیکنایی که جدید دارن وارد حوزه فوتبال و این رشته میشن، اون جمله چیه؟ تمام کارهایی که انجام میدن از شروع تا پایان صداقت داشته باشه. یعنی صداقت رو بالاترین موفقیت یک ورزشکار، یک مربی، صداقت تو کارش. زیبا. بله، صداقت یکی از رکن‌های اصلی هر رشته یه نفر است. قبل از اینکه بریم سوال آخر ازتون بپرسیم، چیزی هست که خودتون می‌خواید به بیننده‌ها بگین؟ امیدوارم هرچه زودتر فوتبالیست‌های که پیشکسوت شدن و مدارج مربیگری بالا رو در اختیار دارن با نجابت بیرون نشستن و نه رانتی دارن نه ارتباطات به چرخه این فوتبال برگردن. و سوال آخرمون اینه که از نظر شما موفقیت یعنی چی؟ موفقیت یعنی پیشرفت، یعنی رسیدن به اون آرزوهایی که سالهای سال زحمت کشیدی و امروز نتیجهشو میگیری. خیلی ممنون. مرسی که از اینکه یه قسمت دیگه از کاریاب رو تماشا کردید. منتظر قسمت‌های آینده باشید و مثل همیشه ممنون. مرسی.